سلام، در خدمت یکی دیگه از یوتیوبرهای موفق خودمون هستیم و سعید خودت معرفی می‌کنی در بچه‌ها. مرسی، متشکرم. قربان شما. من سعید رافم و در خدمت شما هستم. چه حوزه‌ای کار می‌کنی؟ من بیشتر دیگه چنل اصلیم الان حوزهش چارچوبش گیم و اینترتینمنت دیگه. آره. و ویدیوهای چالش هم می‌ذاری تقریبا؟ آره، کم و بیش. چند وقت یوتیوب استارت زدی؟ دقیق بخوام بگم 4 سال میشه. آره 4 سال. و کلا یه بیوگرافی از خودت هم میدی؟ چند سالت هست؟ کجایی؟ کدوم شهر داری محتوا میسازی؟ چجوری اصلا با یوتیوب آشنا شدی؟ من 24 سالمه تقریبا. الان من متولد 79 8 اسفند 79 هم. بعد فکر کنم همین اسفند همین امسال دیگه 24 هم کامل میشه. سلامتی. من سوال بعدی چی بود؟ کجا فعالیت میکنی؟ اصالتا کجایی؟ اصالتا بیرجندی هم، ولی خودم زاهدان به دنیا اومدم. خب بعد در حال حاضرم تهرانم. آره. اینجا تولید محتوا میکنی. بعد چطوری با یوتیوب آشنا شدی؟ داستان آشناییت با یوتیوب از طریق بیشتر داداشم بود. داداشم یه روز بزرگتر یا کوچیک‌تر؟ بزرگتر، 5 سال از من بزرگتر. داداشم یه روز صبح زودم بود، دقیقاً یادمه. داشت با بابام صحبت میکردن که میخواست دوربین بخره. خب میگفت میخوام یوتیوب کار کنم و اینا. داشتم موزیسینه، تو کار موزیک. تهران یا نه همون شهر خودمون زاهدان. خب بعد اون دوره من دانشجو بودم، هنوز کرونا نیومده بود. مال چه سالیه این؟ نمیدونم. 8 سال پیش حداقل. نه کرونا دیگه همین 4 5 سال. کرونا که آره 5 سال پیش میشه دیگه. آره. خب بعد کرونا هنوز من دانشجو بودم، دانشجوی معماری هم بودم. خب همون سالای اولم بود. بعد من اومدم کنجکاوی گفتم یوتیوب چیه؟ پول میده مثلا. داداشم میدونست همه اینا رو در آورده بود. مثلا کسب درآمد میتونی بکنی و این داستانا. خلاصه آشناییت هم از اونجا بود که چی شد که بعد رفتم دنبالش رو گرفتم و اینا. ولی خودت هم دنبالش افتادی؟ آره من دیگه دنبالش افتادم دیگه. دیدم چون اون موقع تو دوره‌ای بودم که میدونید نسبت به رشته‌ام و دانشگاهم دلسرد بودم. علاقه نداشتی؟ آره نه اینکه علاقه نداشتم، اینجوری بودم که حتی چی نیست. آره مثلا حتی استادامون اونجا میومدن میگفتن مثلا این راه تهش به جایی نمیرسه تو ایران. فهمیدم چی میگی. خلاصه آره. و امسال چندمین سالی که تو یوتیوب فعالیت داری؟ دیگه میره رو تو 5 سال دیگه. 5 آره. سال. 5 سال میشه. اولین ویدیو تو چطوری آپلود کردی تو یوتیوب؟ اولین ویدیوم چی بود؟ یه چیز در و داغون بود که اتفاقا تو این چنل اصلیم نیست. یعنی کسی تا حالا ندیدش اصلا. یعنی چنل تستی داشتی؟ آره یه تستی قبلا داشتم. یه پرده از این گلگلیا بود اون دوره. پشتم رفتم یه دیوار بود ساده، اونو وصل کردم. انقدرم مثلا داغون بود. نشستم جلو دوربین. همون اتاق خودتم؟ آره اتاق خودم. نشستم. این گوشیمم موقع شیائومی ردمی نوت 8 بود دقیقاً یادم. بعد نشستم و در مورد دلفینا داشتم صحبت میکردم که دلفینا چی هن مثلا. موضوعش از کجا وارد دلفین؟ نمیدونم همینجوری فل بداهه بود یا نه رفته بودم کامل لیست کرده بودم مثلا در مورد در مورد اون حیوان داشتم توضیح. یعنی در مورد تاپ 10 و فکت اینا داشتیم میگفت تقریبا. آفرین. آره. خب بعد به غیر از یوتیوب منبع درآمد دیگه داری الان؟ نه در حال حاضر فقط یوتیوبه. و چقدر وقت میذاری مثلا در روز یا هفته براش؟ ببینید در حال حاضر درست کنم. این از این زاویه میپرسم، یکی که یوتیوبر نیست خب نمیدونه آقا تو مثلا صبح 9 صبح میری تا 5 بعد ظهر داری تولید محتوا میکنی، چه شکلیه این وقت گذاشتنه یه نفر. خب بعد این از دو منظرم بگو، هم قبل از اینکه به درآمد برسی چون اونجا موقع قطعا بیشتر زور میزدی، الانش هم بگو. خب اگه اینو بخوایم دو تیکه کنیم که قبل از زمانی که همون اوایلی که شروع کردم و زمانی که در حال حاضر توش هستم، اگه بخوام از قدیم اول بگم، اون دوره خب طبیعتاً کسی که اول شروع میکنه، حالا مگه استثناءاتی باشه، اصولا خودش باید همه کارا رو دست بگیره، چه ادیت چه هر چیز دیگه. آره همه چی دیگه پای خودته. و بدتر از همه اینه که خب هیچی هم بلد نیستی دیگه. من اگه بخوام ساعت کاری و اون اوایل بگم، میتونم آموزش اون چیزی هم که داشتم، مثلا ادیت هم داشتم، همزمان یاد میگرفتم. زمان کارت دیگه. آره تو روز باید بگم مثلا شاید من 10 ساعت پای کامپیوتر بودم. یعنی کلا فقط داشتم همینجوری یاد میگرفتم. تمام وقت دیگه چسبیده. آره دیگه تقریبا آره چسبیده بودم. ادیتو اولا با فیلمورا ادیت میزدم. فیلمورا بعد
اول نمی‌دونستم پریمیر چیه، بعد یه مدت یهو دیدم پریمیر فلان همچین چیزی هست، رفتم کوچ کردم رو پریمیر. آره و اون موقع مثلا یه ادیت داغون می‌زدم که مثلا شاید بشه گفت اصلا خیلی داغون، شاید یه روز 2 روز وقتمو میگرفت که یه چیز مثلا معمولی در حد 2 دقیقه بخوام خروجی بگیرم، ولی الان مثلا خب طبیعتاً اوضاع فرق میکنه، برای همین تایمی که میذاشتم خب خیلی زیاد. به مرور بخوام بگم الان بگم یا اون مثلا بازه‌های دیگه هم هست آخه خیلی. الانو بگو تقریبا. الانو اگه بخوام بگم بعد 4 سال 5 سال فعالیت میخوام آدم بفهمه چقدر تو الان داری زمان میذاری. اون موقع روزی 10 ساعت بود. خب الان چقدره؟ الان بخوام بگم بیشتر هفتگی میتونم بگم. مثلا هفتگیشو بگو. یه روز هست 24 ساعت بیکارم در هفته، فرداش 3 ساعت کار میکنم مثلا. یه روز دیگه هست باز پس فرداش 4 ساعته، باز پس اون فرداش مثلا باز هیچ. یعنی تقریبا یه سری روزای دست خودت خالیه، کاملا خالیه. یه سری روزا هم یه کار سبکه. آره یعنی ولی الان در حاضر بخاطر اینکه چنل جدیدی هم زدم که اون خیلی سنگینه، اون مثلا شاید در هفته یهو 2 روز کامل یعنی 48 ساعت کامل در اختیار ویدیو و دوربین باشه. البته اون یه بیزنس جداست. اون دیگه آره یه چیز دیگه است، ولی قبل از اون بخوام بگم آره یه هم چیزیه. آره بعد چرا یهو سبک ویدیوهاتو عوض کردی؟ سبک ویدیو توی چنل اصلیم که همونه تقریبا. از گذشته اینجوری بود که خب اون دوره کارهایی که میکردم تنها هم بودم، یه مدت همون بحث دولفینایی که گفتم بود، بعد یه مدت رفتم تو کار ریاکت. اون دوره هم بود که ریاکت توی یوتیوب خب خیلی تاپ شده بود. آره. و بعد از اون اتفاقی که افتاد رفتم سمت گیم، خودم علاقم هم گیم بود بیشتر، ریاکت رو به خاطر ویوش انجام میدادم. آره اینجوری بود که من کار دوبله میکردم همزمان با یوتیوبم، از اونم یه درآمد خیلی کوچیکی داشتم. بعد با چیز آشنا شدم توی کار دوبله، با آرمان آشنا شدم، آرمان تئوس. خب بعد تئوس اگه بشناسن بچه‌ها، بعد برای آرمان من اون دوره خب هیچ رفاقتی بینمون نبود، فقط کاری بود، دوبله انجام میدادم، از استوریش رفتم بهش پیام دادم و اینا. بعد از اون آرمان خب با بچهای اکیپی که الان داریم اونا رفیق بودن و اینا، کم کم از طریق آرمان من برای حمیدم دوبله میزدم. یعنی اونم یه سری ریاکتای به انیمیشن میرفت که دوبله میخواست، من اونو مامانم ترجمه میکرد، مامانم مترجم انگلیسیه، اون ترجمه میکرد من دوبله میکردم چون انگلیسی بود و اینا. بعد از اون من دیگه باهاشون دوست شدم دیگه، رفیق شدیم و اینا. بعد همینجوری ما کلا عشق جی تی ای بودیم، میرفتیم بازی میکردیم همینجوری دستران و اینا. بعد همینجوری با خود میگفتیم آقا بیا همینا رو ویدیو کنیم. آره اکیپی شروع کردیم ویدیو گذاشتیم، دیدیم کم کم داره بازدهی میگیره و یکی از دوستانم اسمش علی آرستی بود، اون دوره جی تی ای میذاشت کانتنتش، اومد با ما ویدیو گرفت دیگه. ما کامیونیتی جی تی ای یه جورایی گرفتیم و همین ادامه دادیم و مسیر اینجوری تغییر کرد رفت. اصلا خیلی از اینایی که حالا الان نه فقط جی تی ای یا خیلی دیگه همینجوری که بیاد اینو ویدیوش کنیم، خب خیلی بلاگر و یوتیوبر اینا کرد و اینجوری شروع کردن. خب بعد نظر خانواده‌ات راجع به کارت چی بود اوایل و الان؟ اوایل خوشبختانه من حالا خیلی با این قضیه دست و پنجه نرم میکنن و همین الان میشناسم کسایی که مشکل دارن، ولی من از همون لحظه اولی که شروع کردم هم مامانم هم بابام هر چی می‌خواستم و یعنی هر چی میگفتن اتفاقا حمایتم هم می‌کردن. آره خیلی عجیبه. آره اتفاقا مثلا اینجوری بود که خب چون داداشم هم یکم یعنی داداش تو این کار پول نفوذ بیشتر نه داداشم هنوزم اصلا تو کار یوتیوب نزد. خب داداشم فقط اسمش اومد زد و رفت، مسیر تو عوض شد. آره پاشم تو یوتیوب نذاشت، من فقط رفتم. ولی داداشم چون یکم این ذهنیت‌ها رو توی خانواده‌ام ایجاد کرده بود از قبل که آنلاین میشه پول در آره میشه، یعنی این کسب و کار. بعد مامان بابا هم یکم بروزترن، یعنی اینجوریان که حالا زمان من بچه بودم خیلی سر درس خوندن اصرار داشتم، ولی الان مثلا من یه خواهر و داداش کوچیک دارم اینجوریان که اصلا میگن درس نخونید، اینجوری خودشون فهمیدن آره. و خلاصه آره خیلی حمایت کردن. اتفاقا هر چی من می‌خواستم و بابام برام میگرفت، میکروفون، لپتاپ. اون دوره لپتاپم خیلی در و داغون بود، عوضش کردم یه چیزی. یعنی حمایت خانواده با عامل موثری هم به نظر هستش. آره. راف یعنی چی؟ راف من اون اوایل که همون ویدیوهای دلفینی رو میذاشتم چند تا شاخه بود،
کار میکردم. این راف 3 تا حرف داره، این 3 تا حرف یه جورایی مخفف 3 تا کلمه است. آر ریاکشن میشه، کار ریاکشن کردم. A میشد امیزینگ، خب F هم میشد فان. که من این دوتا رو هم این 3 تا رو همینجوری داشتم فکر میکردم. یه روز داشتم برای خودم همینجوری فکر میکردم، رو تختم دقیقاً دراز کشیدم، دقیقاً یادم اون صحنه رو، حتی چینش اتاقو یادمه چه جوری بود، مثلا هر چیزی کجا بود. همینجوری برای خودم داشتم فکر میکردم، همینجوری رافو گفتم و گفتم چه باحال، همینو گذاشتم. مون دیگه رو ماره این شکلی مونده. بعد پرهزینه ترین ویدیو یوتیوب کدومه؟ پرهزینه ترین ویدیو یوتیوبم خیلی‌ها شاید باورشون نشه، ولی من یک ویدیویی گرفتم، حتی الان شاید خیلی‌ها فکر کنن اسکار با یوتیوبری که گرفتم پرهزینه تره، ولی نه پرهزینه ترین ویدیوی من یه ویدیو بود که مارپله گرفتم. خب مارپله گرفتم با 8 نفر تو ابعاد خیلی بزرگ و یه تاس خیلی بزرگم درست کردم. همینجوری رفتیم مارپله وسط زمین فوتبال. چقدر خرج کردی؟ برای کجا بود اصلا لوکیشنش رسید؟ لوکیشنش توی چی اسمش؟ چیتگر؟ نه خدایا اسم تو بیمه کجاه؟ اکباتان. آها فهمیدم. تو اکباتان. آره لوکیشنش تو اکباتان بود. اون ویدیو برای من، همون یه ویدیو برای من 30 میلیون خرج داشت. و چقدر در اومد اون ویدیو یادت بودی؟ اون ویدیو مثلا چند کی ویو خورده؟ اون ویدیو الان 90 خورده نزدیک 100. درآمدش هم RPMش هم خیلی خوب بود خوشبختانه. اون بالای 40 تومن در آورد. 40 50 تومن در آورد. یعنی 30 تومن واسه ویدیو یوتیوب خرج کردی، تقریبا 40 خورده در آورد و بیشتر هم میشه دیگه. آره میارزه. ولی خب نمیارزه واسه همین ویدیوات. ولی آره اسکار فرقش اینه که خرجش بیشتر بود، مثلا 50 60 میلیون خرجش بود، ولی 4 تا ویدیو ازش خروجی می اومد. آره. برای همین من روی یه ویدیو حساب کردم دیگه. اگه بخوایم اون رو تقسیم کنیم اون کمتره. منطقیه. آره. و اینکه کدوم ویدیو اصلا توقع نداشتی ویو بگیری، میدونستی این یه به درد نخور همینجوری آپلود کردی ولی آره نتیجهش برعکس شد. ولاگ لازانیا احتمالاً همه دیدن، تا پاپولار چنل همه. خب 300 تا خورده. اسکار نیست. نه ولاگ لازانیا است. من ولاگ لازانیا 300 کا خورده. خب بعد چه جوری شد اصلا فکر نمی‌کردی؟ همین یه ولاگ معمولی بود، همینجوری می‌ذاشتیم، همین ولاگ زیاد گذاشتم، این ویدیو دیدیم ویو گرفتیم. 300 که یعنی تقریبا 1000 خورده دلار داده نه؟ فکر کنم بیشتر. 4 5 RPMش بالا بود. نمیدونم. واقعا اصلا فکر نمی‌کردی. آره. ولاگ لازانیا الان تا پاپولارمه، حتی از ویدیوهای قدیمی اون دوره اوج اونم زد جلو. برنامه برای ساخت سیزن بعدی اسکار داری؟ والا این قضیه من برنامه زیاد دارم واسه اینجور چیزا، متاسفانه شرایطش جور نمیشه از بابت اینکه اون افرادی که میخوام هماهنگ میکنم باشون هماهنگی سخته. اونا کاراشون گیر میکنه. الان من 4 ماه پیگیرشونم ولی به جایی نمیرسه. اینجوریه بیشتر. خب نمیتونی با یه سری آدم جدید ضبط کنی؟ چرا اتفاقا باز آدما رو که عوض میکنم، میدونید توی یوتیوب هم اینجوریه که خیلی مثلا کسایی که مثلا مد نظرمه سرشون یه جورایی انگاری شلوغه. آره. برای همین یکم سخته هی بخوام جور کنم. بیشتر اینجوریه وگرنه از بابت خودم کنسل نشد. بیشتر یعنی دنبالش هستی؟ آره هنوز دنبالش هستم. راف میم ادامه میدی؟ راف میم از اون کانتنتایی بود که مثلا فکر کنید شما یه میذارید مثلا 3 تا 4 تا 5 تا 10 تا میبینید نتیجه نمیگیره، بعد مثلا بی خیالش میشه. اینجوریه بیشتر. فکر می‌کنی چرا نتیجه نگرفت؟ حقیقتش بخواید بیس چارچوب کانالم دیگه اون نیست، ریاکت نیست. آره و برای همون نمیشد. عوض کردی کلا چنلو. بعد کلا الان دقیقاً چند تا سابسکرایب داری یادته؟ دقیقاً 78000 تا. و دقیقاً مسیری که تا الان تا 78000 سابسکرایب اومدی راضی از خودت یا از چنل کلا؟ ببینید خب قطعا آدم خیلی اشتباهات میکنه، خیلی جا هم خفن به قول معروف پیش میره. ولی اینکه بخوام بگم ناراضی بودم یا راضی بودم، راضی بودم. حقیقت آره. بعد چیا رو مثلا به نظر خودت اشتباه انجام دادی؟ یه اشتباهی که به نظرم کردم که الان دارم تلاش میکنم جمعش کنم این بود که خیلی چنل رو بردم سمت گروه. یعنی کاری کردم که ویور
عادت کنه آدمای مختلف ببینه، عادت کنه آدمای مختلف ببینه و من مثلا تکی رو یه جورایی نخواد دیگه تا حدودی. و این قضیه سمتی رفت که مثلا اختلاف افتاد بین ویدیوهایی که من با مثلا یه عده میگرفتم یا مثلا تنها میگرفتم، حتی اگه اون ویدیو خفن بود. بیشتر تنها چیزی که شاید اگه برگردم عقب بخوام اینو دستکاری کنم همینه بیشتر. یعنی بیشتر اون تمرکز رو تنهایی. آره نه اینکه تمرکز کنم رو، سعی می‌کنم سعی می‌کنم اونو تعادل رو حفظ رو خیلی به یه سم نره. بریم سراغ چالش این قسمت. من اسم یه سری اشخاص بهت میگم، تو اولین کلمه‌ای که به ذهنت میرسه بهم بگو. اوکی؟ فکرم میتونم بکنم یا باید فکرم میتونی بکنی، هیچ مشکلی نداره. فرشاد سایلنت. فرشاد سایلنت چی بگم؟ یاد چی میافتی؟ این چیزی که یادم میفته قدیمی. آره. خب کیودیپای بیادب. من خودم یاد تایتل پروژه کارش میافتم. یه معروفه. خب میاو کوروش اولین چیزی که به ذهنم میرسه واقعا عشق جدی. عشق. مدگل. نفر قبلی اونم خندید. آقا طبق ترندینگ اگه بخوایم فکر کنیم، حالا فارغ از اون مدگل شاید باورتون نشه ولی اولین چیزی که به ذهنم میرسه اسم من جیدال بزنم. آفرین جیدال، می‌خواستم بگم جیدال. آره چون من اولین بار اون دوتا رو با هم دیدم. بستگی داره آخر. ببین ماها از قبلش میشناختیمش. خب اکثر اینا که توی باهاش آشنا شدن من اون دوره با جیدال می‌دیدمش. آره. خب سوئل سولبا رفیق قدیمی. نوید آره نوید یه هفته است باشون آشنا شدم. خب نوید همیشه هم اسمش اشتباه میگم، یاد پویان میافتم چون اسمش رو میگم پویان، نمیدونم چرا به جای نوید بهش میگم پویان. شبیه پویان. پس نوید یاد پویان تو رو میاد. آره. امید شبیه یا چیزی که به لات. آره. خب بهاره چیزی که من یادم میندازه زیاده، چیزای خوب، همش چیزای خوب. یکی دو تاشو بگو حالا. بهاره طعم زندگی. خب آقا تو این قسمت بریم سراغ سوالات شخصیمون. متأهلی درسته؟ بله. چند وقت ازدواج کردی؟ دقیق بخوام بگم 2 ساله. خب ولی 1 ساله که زیر یه سقفیم اینجوری. و الان تقریبا گفت 24 سالت داره میشه دیگه. آره. یعنی تقریبا به نسبت رنج کسایی که الان همسنتن من فکر میکنم زودتر از بقیه ازدواج کردی. نه چی شد اصلا ازدواج کردی؟ من خانمم بهاره اسمش که خب. دختر خالمه بهاره، خیلی‌ها شاید ندارن. ما خب دختر خالم بود، ما همینجوری از طریق زاهدان بودین با هم؟ نه اون بیرجن بود. خب من زاهدان بودم. ما از طریق اینستا و اینا با هم صحبت رو شروع کردیم. بعد خانواده‌مون هم دیگه در جریان گذاشتیم همون اول. همین دیگه صحبت کردیم و اینا. ما تقریبا 3-4 سال فقط توی 3-4 سال زیاد بود. 2 سال توی اینستا فقط صحبت می‌کردیم. بعد رفتیم مثلا حضوری دیگه کم جدی‌تر شد و دیگه آره ازدواج بیشتر اینجوری بود. به سلامتی. و چقدر از زندگی مشترکت الان راضی یا چه تغییری کرده مثلا قبل و بعد؟ حقیقتش بخواید اولش خیلی بالا پایینی زیاد بود، الان خیلی بهتر شده، یعنی پیشرفت بوده بیشتر. بالا پایینی یعنی چی مثلا؟ بالا پایینی منظور اینه که دردسرای ازدواج مثلا. دردسرای ازدواج، حتی شاید خواستگاری. نه اونجور چیزا نه، بیشتر منظورم خود خصوصیات 2 تا فرده. آها. یعنی اونجوری شاید خیلی بالا پایین اینجا. آره مچ بشید مثلا اینا. فهمیدم. ولی الان الان خیلی عالیه. حیوان خونگی دوست داری؟ خیلی. چی؟ من گربه خیلی دوست دارم. سگ که خیلی دوست دارم ولی خب نه ولی به خاطر میدونید من چون خیلی دوست دارم به خاطر ترس از دلبستگی زیاد نمیگیرم. آها که یه روز بمیره مریض شه یا به هر دلیلی کلا گم بشم، مسئولیتشو نمیخوام قبول کنم بیشتر، وگرنه خیلی یه روزی اتفاق بالاخره حیوانه دیگه. آره میدونم چی میگی.
از کدوم یوتیوبر بدت میاد؟ والا از کسی بدم نمیاد، نمیدونم. ببین کدوم یوتیوبر بعد یکی رو بگم حتما. نه لازم نیست اصلا. از کی خوشت میاد آقا؟ اصلا عاشق اینی بری با این یه کلاب بزنی اگه قبول کنه. من راستش بخواید با کیوکسر، ولی یه دلیلی هم دارم، به خاطر اینکه به من ریاکت رفته یه دوره‌ای، من زیر 100 تا ساب داشتم، منو دید. زیر 100 دونه بودی؟ من 5 تا ساب داشتم، 5 تا دونه. هفته سومی بود که یوتیوب شروع کرده بودم، کیوکسر بهم ریاکت رفت و برای همین خیلی دوست دارم منو ببینه دوباره. بعد تو ریاکت چی گفت؟ گفت که خب طبیعتا اینجوری بود که خب آره امکانات نداره، خیلی تازه کاره، ولی کاریزماشو داره. این تو ذهنم مونده هنوز، کاریزما این کارو داره و آره. الان ویدیوش هنوز تو چنلش هست آره. دیگه. ریاکت به یوتیوبرای تازه کار پارت دوم دقیقه 7. بریم سراغ آقای سعید راف. Welcome guys. Welcome guys. سلام، سعید راف هستم و خوش اومدید به یک ویدیو جذاب دیگه. ببینید من بیشتر این ادامه نمیدم چون ممکنه که این کپی رایت بخوره، ولی پسر خوش قیافه و باحالیه به نظرم قیافش. این کاریزما، کلا کاریزمای این که بتونه تو این کار موفق بشه کاریزما داره. میدونی چی میگم؟ یعنی میتونه بیننده رو جذب کنه. طبیعتا اول 5 تا سابسکرایبر، 4 تا ویو. خیلی جالب بود اینو گفتم. خب و از اون موقع الان چند سال میگذره؟ 4 سال. الان 80. الان همون ویدیوش هم اگه نشون بدید مال 4 سال نوشته 4 years ago. 87,000 تا سابسکرایبر گرفته. واقعا آره. دنیای عجیبیه. 78. 87 گفتم. آره 70. خب سعید چرا مثل قبل اکیپ نیستین؟ این مثل قبل اکیپ نیستیم. ببینید چجوری بگم اینو، بذار فکر کنم. سخت سوالش معلومه. سخته آره. مثل قبل اکیپ نیستید. ببینید این سوالو اگه بخوام، نمیتونم خیلی جزئی بخوام مثلا خیلی ریز بگم، خب. ولی کلی بخوام بگم، به وقتی شما کار گروهی انجام میدید که یه اکیپید، حالا هر تعدادی که هستید، مخصوصا اکیپ ما که اوایل که شروع کردیم 8 9 نفر 10 نفر بودیم دیگه. خب حجم کارم بالا بود. اتفاقی که افتاد این بود که کم کم مسیر به این سمت رفت که خب همه اولش مشتاق بودن، همه اولش یه هدف داشتن، ولی به مرور هدفها تغییر کرد. مثلا یه نفر هدفش مثلا به هدفش رسیده بود، اوکی، و یه نفر دیگه هنوز هدفش دورتر بود و خب اینا دیگه به هم نمیخورن. میدونی منظورم چیه؟ یعنی آره. یکی وای میسته سر جاش، یکی دیگه هنوز میخواد بره. خلاصه بخوام بگم اینجوری بود که کم کم ما تعدادمون کمتر شد. یکی مثلا گذاشت کنار اصلا یوتیوبو، خب. یکی دیگه کم فعالیت شد، یکی دیگه بیشتر دوست داشت فعالیت کنه و کلا اهداف که یکم جور و جور شد. اینجوری شد که هر کسی تصمیم گرفت یکم بره مثلا به سمت کارهای خودش. و یکی از دلایل دیگه ای که اولم گفتم که هر کسی خودشو مدیون اون یکی کرده بود، واسه همه این اتفاق افتاد دیگه. برای همین همه یهو خواستن این قضیه رو درستش کنن. برای همین هر کسی تصمیم گرفت بیشتر کارهای گروهی رو بذاره، مثلا کمترش کنه و سولو کار کنه. یه جورایی اینجوری شد. فهمیدم چی میگی. و اگه دوباره برگردون اکیپ، یعنی 8 9 نفر همه بگم بیاد با هم کار کنیم، تو نظرت چیه؟ من موافقم و دوباره اون کارو میکنم، حتی 100 بار دیگه. ولی اگه با این دید برگردم عقب، قطعا یه سری کارا رو نمیکنم. مثلا همین قضیه که دیگه خیلی زیاد وابسته نمیکنم خودمو، خیلی زیاد نمیکنمش و حتی به بقیه هم این پیشنهادو میدم که آقا یعنی کلاب داشته باشید ولی نه اونقدری که تعدادش آره. از محتوای خودت انگار بیشتر بشه. فهمیدم چی. یا مگر اینکه اگرم میخواید این کارو بکنید، من اینو همینجا گفتم که اگرم کار گروهی میخواید بکنید، با افرادی بکنید که میدونید تا آخر هدفاتون یکی میمونه. اینجور مواقع به مشکل نمیخورید، چون همیشه هدفتون یه چیزه و با هم همکاری میکنید تا ابد هست. از کجا میفهمی هدفت یکی با؟ ببینید به شرایط زندگی هست. یکی هست آقا مثلا میگم 10,000 تومان واسش کافیه، یکی دیگه هست 30,000 تومان واسش کمه. میدونید منظورم چیه؟ آره. یکی شرایطیه که توش داره زندگی میکنه اون شخص، یکی دیگه کریر خود اون شخصه. بالاخره مثلا شاید شما با کسی که شروع کنی قبلا دوست بودی، مثلا آره. میدونی این آدم کار نیست مثلا. آره فهمیدم. این دو چیزا. چی شد اومدی تهران؟ تهران من
اول زاهدان زندگی میکردم، 2 سال رفتم بیرجند، توی روستایی هم زندگی میکردم، دورم خالی بود. چی شد اصلا اونجا رفتی؟ چه اتفاقی؟ اونجا که رفتم بیشتر هدفم فوکس روی کار بود. یعنی رو یوتیوب یا آره. کار دیگه؟ نه یوتیوب. اونجا شروع کردی کلا چنلو؟ من چنلم نه، شروعم زاهدان بود، ولی درآمدزاییم یعنی فعال شدن درآمدزاییم اونجا بود. یعنی واقعا داشت اون موقع توی روستا توی بیرجند ویدیو میگرفتی؟ آره. میکردی؟ توی بیرجند بودم و شاید برای البته اون موقع هم عجیب بود، الان هم هنوز عجیبه، اونجا سرعت اینترنتش خیلی بالا بود. جدی؟ آره یه دکل داشت واسه 100 نفر همراه اول، انقدر قوی بود که مثلا الان هنوز هیچکی اون سرعت رو نداره. و آدمای مثلا روستا هم دوست آشنا فامیل میدونستن تو از یوتیوب داری پول در میاری؟ والا نه، جز خانواده خودم کسی نمیدونست، چون من اصلا اینجوری بود که انگاری کسی خونه نیست، اصلا از خونه در نمی اومدم. آره اصلا خیلی جالبه. خب داشتی میگفتی رفتی 2 سال روستا. آها بعد آره رفتم اونجا و بعد از اون که ازدواج کردم سال بعد، یعنی 1 سال من اونجا تنها بودم، بعد که ازدواج کردم از اونجا ما اومدیم تهران. دلیلش هم این بود که یکی اینکه شرایط تهران واسم خیلی بهتر بود از لحاظ هم با کل خانواده اومدی؟ نه من فقط با خانمم اومدم. آره. درسته. هم از لحاظ شرایط زندگی، هم از لحاظ کاروبار، هر چیزی می‌خواستم بلا فاصله دستم بود. کلا نیاز به پایتخت داشتم خلاصه. و آدمای بیشتر و آره آدمای بیشتر، سینک بیشتر و امکانات بیشتر و دوست داشتم پیشرفت کنم تا اینکه توی شهری بمونم همونجوری. و چند سال الان تهران زندگی می‌کنی؟ من دقیقاً تیر میشه دیگه. آره تیر ماه سال پیش اومدم تهران. یعنی 1 سال و 1 سال و 4-5 ماهی میشه. آره. و چی فرق داره از دید تو که هم زاهدان بودی هم بیرجند بودی، حالا اومدی 1 سال و نیم مثلا تهران؟ هیچی، فقط هر چیزی میخرم 2 دقیقه بعد دستمه، همین فقط. یعنی رفاه بیشتره؟ فقط از لحاظ رفاهی، وگرنه من آخه کارم اینجوریه که از تو خونه در نمیام. یه چارچوبیه که فرقی برام نداره. بعد چرا کلا یه ذره کم فعالیت شدی؟ اتفاقا خب این چیزیه که از بیرون ویور میبینه، خب ولی حالا کسایی که حالا خود شما یا کسایی که تو این حوزه میدونن، شما هرچی میری جلوتر، چون باید به فکر پیشرفت باشی، ممکنه پشت صحنه فضای بیشتری داری اشغال میکنی، وقت بیشتری داری میذاری، ولی کمتر جلوی ویور شاید شما رو کمتر ببینه تا اون بیسه آماده بشه. من الان بیشتر کم کار شدنم و کم فعالیت شدنم توی چنل و توی چیز بیشتر پروژه دادنه، وگرنه از اون ور اون پشت 10 برابر مثلا سال پیش دارم کار میکنم حقیقتش رو بخواید. یعنی چطوری داری اون پروژه رو، منظورم میگه چجوری داری جلو میبری الان؟ یه جورایی فرض کنید قدیم ما ساعت کاریمون مثلا میگم هر روز مثلا 5 تا 6 بعد ظهر مثلا خب میشستیم هر روز ویدیو میگرفتیم. خب ویورم هر روز اون 1 ساعت رو که میدید یه ویدیو اومده بیرون. درسته. الان اینجوریه که من 3 روز در حال گرفتن یه ویدیو هم. خب ویور همون یه ویدیو رو میبینه، ولی من 3 روز 1 ساعت 3 روز 1/3 شده مثلا. آره. دلیلش اینه حقیقت بگم. و داری رو کیفیت و رسید پروژه‌های جدید مثلا. هدفم کیفیت شده به جای کمیت و آره یه همچین چیزی. کلا وقتی میخوای با یک گروهی آشنا بشی باهاشون کار کنی، خب چطوری پیداشون میکنی؟ چجوری میفهمی آقا فلانی خوبه؟ نمیشناسیش هم دوستش هم نیستی. از لحاظ کاری آره کافیه 1-2 تا ویدیو ازش رو ببینی کامل دستت میاد. چی مثلا تو ویدیوش نگاه میکنی؟ چیزی که تو ویدیو میشه نگاه کرد. ببینید من خب بر چی میشه گفت، حالا اون تجربه‌ای که دارم تو این چند سال با افراد مختلفم کار کردم، من الان مثلا یه ویدیو یه نفر رو بذارن جلوم بگن آقا مثلا الان ببین مثلا، خب میتونم بفهمم تقریبا تا حدودی کریر طرف جلوی دوربین چجوریه، چقدر زحمت چجوری آره چجوری میتونه کانتنت بسازه، حالا تو اون حوزه‌ای کار میکنه. یعنی میتونم متوجه بشم یا از اون سبک ویدیوهاش یا موضوع ویدیوهاش میتونم در بیارم. بعد یه مثال خوب میزنی مثلا یکی که میدونی آقا نمیخوام شخصیتی که بگی بده، نه اتفاقا یکی که خوبه میدونی اینجوری داره میسازه. اتفاقا من همین اخیراً من اصلا با یوتیوبرهای تازه کار مثلا یه مدت خیلی کار میکردم. بعد این مدت چون یه سری اتفاقات افتاد که
اذیت شدم تصمیم گرفتم تا کسی رو نشناختم کامل مثلا دیگه این کارو نکنم. همین چند وقت پیش من استریم بودم، یکی اومد دونیت زد که آقا میشه چنل من یه نگاه بندازی، اسمش هم امید بود، همین بچه‌هایی که آره امید و نوید آره، میشه چنل من یه نگاه بندازی. چنلش هم تازه کار بود، کلا 3-4 تا ویدیو گذاشته بود. بعد منم اول گفتم حقیقت من با تازه کارا کار نمی‌کنم و به دلایل شخصی و اینا. بعد طرف گفت حالا نگاه بنداز ببین چجوریه فلان. رفتم نگاه کردم دیدم باحالن، میدونی مثلا جوریه که ارتباط گرفتم باشون. برای همین گفتم آقا اوکی بیان یه ویدیو بگیریم یه کمکی به شما بشه و از اینجور صحبت‌ها. آره جالب، یعنی نگاه کردی طرف آدم محتوا چه چیزی داره ارائه کنه. آره کریری. آره دیدم مثلا با اینکه تازه کارم هست میدونه داره چیکار میکنه، یعنی حتما یه استعدادی شد داره تا حدودی مثلا اون کاریزمایی که آریا گفت. آفرین اون کاریزمایی نداره امکاناتونه ولی یه چیزی داره که بشینی نگاه کنی. خب برگردی به عقب همین مسیر دوباره میای؟ مسیر کاری یا یوتیوب منظورمه؟ ها یوتیوب. برگردم عقب آره دقیقاً همین مسیر رو میام، دقیقاً با همون دوتا نکته‌ای که گفتم، وگرنه همه چیزش به نظرم همین. و چی به نظرت کمک کرد بهت تو این مسیر؟ یعنی اون تو رو گفتی اشتباه بود، حالا یه چیزی که به نظرت درست انجام دادی چی بوده؟ چیزی که درست انجام دادم یکی این بود که کوچ کردم تو کار گروهی. خب الان میبینی همین الانش تمام یوتیوب شده گروه. بله. یعنی ما همین حرکت رو 3 سال پیش زدیم، هیچکی کار گروهی نمی‌کرد و همه فکر می‌کردن باید بشینن جلوی کامپیوتر و تنها حالا کانتنتشون رو بسازن، ولی ما رفتیم تو کار گروهی با کوالیتی هم این کارو کردیم و هر روز هم برای پیشرفتش تلاش کردیم. به نظر من یکی از بزرگترین قدمایی که ما هممون برداشتیم همین بود. یکی دیگه این بود که اون دوبله که رفتم زدم، خب اون دوبلا اون خیلی کمکم کرد، همون آشناییتم با کل گروه با همون دوبله و اینا بود. خب و یه چیز دیگه که خیلی کمکم کرد ادیت بود. من ادیتو دوره آره ادیتو یاد گرفتم، حرفه‌ای هم یاد گرفتم. حتی من اون اوایل دوبله می‌زدم همزمان ادیت هم می‌کردم که بتونم خرجمو تو اون روستای بدم، چون من خیلی اون موقع اول اومده بودم، مثلا درآمدم 700,000 تومان بود تو ماه، مثلا هر روز نودل می‌خوردم و برای همین به جاش روی ادیت خیلی وقت گذاشته بودم. الانش من ویدیوهامو یه سریاش خودم ادیت میزنم، یعنی اگه این قضیه نبود شاید خیلی لنگ میبودم. هم تو هم عرفان که داشتم نفر قبل باش مصاحبه میکردیم اپیزود قبلمون، یکی از دلایلی که واقعا موفق شدید آقا شما میرفتید 5 تا مهارت دیگه هم قبلش یاد میگرفتید. یعنی نیومدی مثلا یوتیوب شروع کنی بعدش مثلا برید نمیدونم یوتیوبر بشی، ادیت رفتی یاد گرفتی، فلان کار رفتی انجام دادی، 4 تا آدم مثلا دوبله میکردی آقا قبلش و این کمکت میکرد برای اینکه رشد کنی. اولین درآمد از یوتیوب کی بود؟ من برای درآمد خیلی داستان‌ها داشتیم. مثلا چقدر طول کشید به درآمد برسی؟ ما درآمدمون من خودم 9 ماه دقیقاً طول کشید که 4000 ساعت واچ تایم و 1000 تا سابو بگیرم. بعد اول درآمدت چقدر بود؟ 250,000 تومان از یوتیوب. یعنی تقریبا چند دلار یادته؟ فکر کنم میشد 8 دلار 15 دلار یه همچین چیزی. نه دلار اون موقع 15,000 تومان بود. خب و چه حسی داشتی اون پول رو گرفتی؟ اون حس حقیقت بیشتر از بحث اون درآمده، لحظه‌ای که شما اکسس یوتیوب قبول میشه، آره اکسپت میکنه و آره شما دارید تبلیغات و لایو ویدیو میذارید، اون بهترین حسه دیگه. اون بیشتر اون حسه اون موقع بود تا اون درآمد. فرداش میای نگاه میکنی 2 دلار اومده، سنت اضافه شده. میفهمم چی میگی. و درآمده بعدش چقدر رفت بالا؟ اگه عدد نمیخوای بگیم ایراد نداره. درآمده به مرور یعنی از الان رو بگم یا چجوری؟ مثلا به مرور زمان دیگه. مثلا ببین اولش طرف خب کسی که داره میبینه احتمالاً نمیدونه آقا یوتیوبر 50 میلیون در میاره 100 میلیون، خب خیلی هم متفاوته ولی مسیر تقریبا شبیه به همن آدم. آره گرفت. خب تو با 250,000 تومان ماه اول شروع کردی، بعد این چه نرخی رو طی کرد مثلا یه سال بعد؟ آره من تقریبا یه ماه کمتر از یه ماه درآمد داشتم که یه داستانی هم پیش اومد، چنل من دیمانیتایز شد. خب بعد دیمانیتایز شد، بعد اون موقع
باگه مثلا حالا سریع رفت شد، بعد دوباره یعنی حالت شد که دیمانتش حالا گفت دوباره باید درخواست بدیم. خب دوباره درخواست دادیم رد میشد همش. مثلا فکر کنید 2 ماه، چون هر ماه یه بار میتونی درخواست بدی دیگه، مثلا من 2 ماهه درخواست میدادم رد میشد. تو اون 2 ماه هم اون 2 ماه بدترین دوره یوتیوبی من بود، چون فکر کنید تازه طعم درآمد و فعال شدن رو چشیدی و قطع شده. اون 2 ماه خیلی سخت بود، ولی هر جور بود به خودم انگیزه دادم که ادامه بدم. یعنی اینجوری نبود که ول کنمش، چنل رو نگه داشتم، ویدیو باز میذاشتم مفتکی همونجوری. آره. و بعد 2 ماه که درآمدم دوباره اوکی شد، تا 4-5 ماهی میشه گفت زیر 1 تومن بود. یعنی 700 تومن 800 تومن مثلا دیگه، نهایت 1 تومن. بعد یادم جامپش دقیقاً از همون دوره‌ای که ما کار گروهی رو شروع کردیم اینجوری بود که فکر کنید من 4-5-6 ماه روی 1 تومن بودم، یهو ماه هفتم شد 2 تومن، ماه هشتم شد 7 تومن، دقیقاً یادمه از 2 تومن پرید 7500 اینطورا. خب ماه همینجوری هر ماه مثلا دوبله میشد، قشنگ 7 میشد 14 20 26 مثلا باز 50 همینجوری میرفت. بعد دلار هم جامپ زد اون مدت. دلار رو یادم نمیاد حقیقت چجوری بود، ولی درآمده هی داشت میرفت بالا. و خب ما دیگه مثلا بعد تقریبا 6-7 ماه که کار گروهیمون شروع کردیم، درآمد همه بچهای اکیپ که به کو ویدیو میذاشتیم دیگه مثلا رسیده بود به 100 تومن مثلا دیگه، قشنگ راحت. یعنی نفری تقریبا الان 7 ماه گذشته از اون 250000 تومانه دیگه، نه؟ آره 7-8 ماه گذشته بود از اون 250000. نه آره دیگه 7-8 ماه دقیقاً 7-8 ماه گذشته بود و رسیده بود به مثلا 60 تومن 70 تومن 80 میلیون تومن. واقعا یوتیوب یه چیز عجیبیه. آره. ببین اگه بخوای 3 نفر انتخاب کنی تا آخر با اونا ویدیو بذاری، فقط کیان؟ یکی خانوممه خب بهاره، یکی دیگه محمد دارکله، خب یکی از بچهای خود اکیپمونه. چرا محمد انتخاب میکنی؟ نمیدونم چرا، ولی خیلی دوستش دارم، خیلی خب. دلیه. اصلا خودم بعضی وقتا بهش فکر می‌کنم چرا محمدو دوست دارم. چه اینجوریه. آره یعنی از اینا آره واقعا نمیدونم. حال میکنی فقط. حال میکنم. آره خب. محمد یکی، چون البته اینم بگم چون محمد کسی بود که همیشه اینجوری بود که هر وقت بهش گفتم دستو داده، یعنی رفیق پایت بوده. آره مثلا اینجوری بهتون بگم. فهمیدم. نفر سوم بخوام بگم کیاسری. نفر سوم کیاسری. آره اون چرا؟ کیاسری هم حالا هم کیاسری اینجوری بود که زودتر از من یوتیوب شروع کرده بود. اون دورم خیلی ویوش بالا بود نسبت به من خب خیلی چیز بودم. بعد اون یهو یوتیوب گذاشت کنار، گفت من حال نمی‌کنم. فورتنایت هم میذاشون دوره. بعد رفت تو کار فتوشاپ و ادیت، یعنی رفت این دوتا رشته رو یاد بگیره. الان از همون 3 سال پیش تا الان تمام تامنیل‌های منو کیا میزنه و ادیت‌های یکی از بچه‌های دیگه‌مون هم کلاً پای کیاه، یعنی کلاً رفت. بعد الان یه 2-3 ماهی هم هست دوباره یوتیوبش هم شروع کرده، داره 3 تا کارو با هم همه رو انجام میده. جالبه. خلاصه آره کیا هم خیلی کمک کرد تو این. فیک ترین و واقعی ترین ویدیوهات کدومه؟ فیک هیچ کدومشو نمیدونم. باید ویدیو نشون بدم؟ نه بگو آقا تایتلشو، ما کاورشو میذاریم مثلا روی ویدیو. یادم نمیاد، باید مرور کنم تو چنل ببینم. فیک چی بود؟ اگه بخوام واقعی ترین چنل اصلیمو بگم، خب چون من الان یه چنل دیگه زدم، اون چنل خب دیگه واقعی تر از اون امکان نداره، ولی تو چنل اصلیم واقعی بخوام بگم توی چالش‌ها و اینا منظورتونه دیگه. آره یه چیزی که خیلی فیک کردین هم بگو. آره اونم اتفاقا دارم میگردم تو ذهنم نیست ولی میتونم پیداش کنم. آها یه چیزی که واقعا واقعی اتفاقا خیلی هم ویو خورد، ولی یه سریا فکر میکردن که فیکه ولی واقعا واقعی بود. خب پرنک خود من بود، یعنی ویدیو رو ساخته بودن که منو پرنک کنن. روز تولدم فکر می‌کردی ساختگی، اونا فکر می‌کردن مخاطب دیگه. آره مخاطب فکر می‌کرد ساختگیه، البته خیلی نبودن ولی بعضیا فکر می‌کردن که ساختگیه. تولد خودم بود، بچه‌ها منو پرنک کرده بودن و پرنکش هم همش زیر سر خانومم بود، یعنی خانومم این چیده بود که این چارچوبو که اینجوری پیش بره.
اون به نظر من میشه گفت واقعی ترین بود، چون هر چی اتفاق افتاد برای من به شخص واقعی بود. فیک ترینم بخوام بگم این ویدیو چیز بود، ما یه دوره ویدیو میگرفتیم، مثلا وسایل همدیگر از هم میدزدیدیم، بعد مثلا اون سکانسی که من داشتم مثلا اون رفته بیرون دارم مثلا یه چیزی رو میدزدم، اون پشت تو اتاق بود مثلا، اون مثلا فیک ترینش. اینطور. خب ماشین مورد علاقت چیه؟ خیلی ماشینی نیستم من که خیلی تو کف ماشین و اینا باشم. خب پول دستت بیاد چی کار میکنی؟ اینو بگو. چی حال میده بهت؟ اتفاقا ماشین حال میده بهم. خب اتفاقا براش پولم خرج کردم و میکنم، ولی اینکه بگم مثلا این ماشین مورد علاقمه، نه. بیشتر میدونید علاقم نسبت به وسعم میاد، هرچی جلو میره مثلا میگم این علاقم هدف میذارم که اونو به دست بیارم. مثلا بگم الان مثلا بنز فلانه مثلا میباخ مثلا، خب میدونم که بهش نمیرسم حالا، برای همین اون اصلا میذارم کنار، فکر میکنم نیست. برای همین علاقه اینجوری که بگم مثلا این علاقمه ماشین حقیقت چیزی خاصی ندارم. بین این تو کدوم انتخاب میکنی؟ یه ماشین خفن با خونه معمولی یا یه خونه خفن با ماشین معمولی؟ ببینید این قضیه همین الانش هم تصمیممو گرفتم. البته خونم هم خیلی بد نیست، ولی خب ماشینم خفن تره یه جورایی. یعنی برای خودت ترجیحت اینه که مثلا ماشین آره، خفنه ولی باشه. خب آخه من آخه من خودم به شخصه چون کل اوقاتم توی اتاقی که حالا یه سری تزیینات توش شده، خب منی که توی روستا اون سالا زندگی کردم که مثلا کابینتاش آویزون بوده از دیوار، برام مهم نیست اینجور چیزا بیشتر. بعد تفریحت چیه؟ تفریحم گیم بیشتر دوتا میزنم، دو تفریح. به جز گیم دیگه فقط گیم؟ تفریح دیگه ای که بخوام بگم بیرون میرم دور میزنم، همینجوری تفریح، حالا با رفیقا میریم بیرون و اینا، بیشتر اینجوریه. خیلی به اهل فیلم و سریال هم نیستم، یعنی آره فیلم و سریال زیاد نمیبینم. خب بریم سراغ این چالشه. من اسم یه سری گیم رو بهت میگم، خب تو یا این گیمر رو نگه میداری یا میگی یا عوضش میکنی با بعدی. خب امانگاس یا لاستافاس؟ شاید خیلی منو بزنن ولی لاستافاس خب خیلی گیم خفنیه، ولی برای من امانگاس چون خیلی حال میده. مخصوصا با گروه میریم اصلا. امانگاس اینجوریه که من حاضرم یه روز کامل بشینم پشت کامپیوتر و خسته نشم و امانگاس با بچه‌ها بازی کنم. خب امانگاس یا فیفا؟ امانگاس. امانگاس یا ماینکرافت؟ امانگاس یا رزیدنت ایول؟ رزیدنت ایول. چندش؟ رزیدنت ایولو من عاشق سری هفتشم. هفتش. خب بعد کدومش بعد از هفت به نظرت خوب بود؟ هفت اول هفت بعد هشت. من خودم هفتش و هشتش و 2 و 4 رو تموم کردم و 7 و 8 رو بیشتر از همه دوست دارم. خب پس رزیدنت ایول یا رد دد ردمپشن؟ رزیدنت ایول یا رد دد؟ رزیدنت ایول. رزیدنت یا ایپکس؟ رزیدنت یا ایپکس؟ رزیدنت. ایپکس هم. رزیدنت یا دوتا دو؟ دوتا دو خوبیش اینه که تنها میتونم بازی کنم، یه نیاز به کسی ندارم. خب دوتا دو یا کال آف؟ دوتا دو یا جی تی ای؟ کدوم نسخه؟ حالا ما رو همه ویورها مخصوصا با وی میشناسن، ولی من سن آندرس رو 7 بار رو پلی‌استیشن 2 تموم کردم از اول تا آخرش. سن آندرس خیلی نوستالژی عجیب غریبیه. سن آندرس فوق‌العاده است. آره. بخوای به سعید راف 5 سال پیش توصیه بکنی چی میگی؟ سعید راف 5 سال پیش میگم زودتر یوتیوب رو شروع کن. جدی؟ آره. چرا؟ من حقیقت همون 2 سالی هم که رفتم دانشگاه به نظرم وقت تلف کنی بود، ول کردم دیگه کلاً. یعنی حتی برای نگه داشتن معافیت تحصیلیم هم نگفتم برم 1 ساعت کلاس، کلاً ولش کردم. و اگه برگردم 5 سال پیش اصلا دانشگاه نمیرم. سربازی داری الان؟ آره. قایبی تو؟ مشغولم، معافیتم 1 سال پیش تموم شده. آها. نرفتی دیگه؟ نرفتم. پیگیر نشدم. و به یکی که میخواد یوتیوب رو شروع کنه چی بهش میگی؟ شروع کن. واقعا همینه. حقیقت من خودم رو دارم تصور میکنم روزی که میخواستم شروع بکنم، اینقدر تازه کار و نوب بودم که
داداشم هم دقیقا همین رو من گفت برو بساز، هر چرت و پرتی که میخوای بساز و این قضیه خودش بهت راه رو نشون میده. دقیقاً. واقعا من الان هر چی بگم تو کت کسی نمیره، مثل یه نصیحت پدرانه میمونه. بذار من یه سوال ازت بپرسم، اگه مثلا الان 5 سال از یوتیوب گذشته دیگه، خب 5 سالو توی زاهدان یا بیرجند یه شغلی اگه می‌خواستی انتخاب کنی مثلا مشغول چه کاری بودی؟ غیر یوتیوب؟ آره. اگه این یه جایی مثلا استخدام می‌شدی مثلا؟ نه، من اگه میخواستم، من خودم یه علاقه ای داشتم که دوست داشتم رستوران بزنم، شاید این کارو میکردم. خب غذا فروشی دوست داشتم، فست فود مثلا بزن. فست فود، آره. و فکر می‌کنی مثلا چقدر در می آوردی؟ والا اون کارم میتونه خیلی به موفقیت برسه، ولی خب سرمایه‌شو نداشتم. قطعا باید واسه اون کار سرمایه داشته باشه آدم. من بابام هم کسی نبود که بخواد سرمایه همچین چیزی بهم بده و طبیعتا خیلی شاید بیکار میشستم و این مسیر میگذشت و وقت هدر میرفت، چون سرمایه میخواد حقیقت. مگر اینکه از یه دکه ساندویچی کوچولو شروع کنی تا ببینی چی میشه، تا هی گندش آره، کنی، مگر گندترش اینکه کنی. اینجوری. ولی الان مسیری که یوتیوبت رفتی تونستی مثلا یه زندگی رو باش تشکیل بدی، آره، ماشین بخری، ازدواج کنی، قطعا کانال دوم سوم هم داری میزنی و در میاری ان شاءالله. خیلی هم خوب. حرف آخری اگه داری رو به این دوربین بگو. حرف آخر حقیقت اگه بخوام به کسایی که میخوان، حالا 2 تا 3 تا حرف آخر بخوام بزنم، یکی به کسایی که میخوان حالا یوتیوب شروع کنن و نشستن حالا دارن فکر میکنن که چیکار کنن، قطعا مثل همه شغلای دیگه پر ریسکه و ریسکای خودشو داره، باگای خودشو داره، سختیای خودشو داره، ولی حقیقت طبق تجربه‌ای که من دارم فقط واقعا باید شروع کرد. اصلا چرت و پرت درست کنید اولش، ولی شروع کنید. این یه چیزی که میتونم فقط به کسایی که میخوان شروع کنن بگم. و یه چیز خیلی مهمه دیگه هم بگم اینه که اصلا هزینه نکنید واسه ادیتور و تامنیل زن و اینجور چیزها، فقط خودتون انجام بدید، صفر تا صد همه چیو. حداقل یه سررشته از اون قضیه بتونید در بیارید. و کلی بخوام بگم آقا همین، حالا حرف آخر به یه کسی که نمیخوادم یوتیوب رو شروع کنه این که شروع کن، برو دنبال علاقت. ولی آره، در کل اگه دوست دارید کاری بکنید، اول از هر چیزی ببینید که اگر الان مثلا فکر کنید شروع کردید 2 سال بعد هنوز تو اون کارید، خوشحالید یا نه، اصلا چه درآمد داده چه نداده. در کل اون کارا رو هم دوست داشته باشید. حالا هر کاری که هست، اصلا میخواد نونوایی باشه، آقا نونوایی میخوام بزنم، اگه دوست داری واقعا انجامش بده. همین. آره، اگه دوست دارید کسی دیگه از بچه‌های یوتیوب دعوت کنیم حتما برام کامنت کنید و دمتون گرم سعید جون، لطف کردی با این دوربین خداحافظی کنیم. خداحافظ شما، چک.